گاهی یه چیزی ته دلم میگه تموم نشده هنوز. یه خاطره، یه جمله، یه نگاه، یه بغضی که جا خوش کرده گوشه قلبم. ولی امروز میخوام آروم بگم کافیه. نه چون فراموش کردم، نه چون دردش از بین رفته، فقط چون دیگه نمیخوام اسیرش باشم. هرچی که بود گذشت، هر کی که رفت رفت و من هنوز اینجام با یه قلبی که با همه زخماش هنوز میتپه. من قراره رهاشم، نه برای اینکه قوی تر از دردمم، برای اینکه لیاقتشو دارم که سبک زندگی کنم، که نفس بکشم بدون بار. پس اگر امروز کسی یا چیزی یا خاطره ای رو رها کردی، بدون که یه قدم نزدیکتر شدی به خودت.